سلام علیکم، حالتون چطوره؟ امروز میخوایم باتر چیکن با هم درست کنیم، یه مرغ کره‌ای خوشمزه هندی. بریم درست کنیم. خب دوتا فلفل لولمیای قشنگمون رو باید تخم زدایی بکنیم، سراشونو میزنیم و توشونو تمیز میکنیم. من اینجا دارم از فلفل لولمیای ایتالیایی استفاده میکنم، شما میتونید از هر فلفل لولمیای استفاده کنیم، فقط قرمز باشه به خاطر رنگ غذامون. حالا به قسمت‌های کاملا نامساوی تقسیمشون می‌کنیم. چرا؟ چون قراره بره تو بلندر و میکس میشه، له میشه. حالا دو تا فلفل شیرینامون هم با همون استایل خورد می‌کنیم. نوبت فلفل قرمز اینجاست که می‌تونید تندی غذاتون رو با ذائقه خودتون تنظیم کنید. دو تا پیاز متوسط یا یه پیاز بزرگ قلمبر هم چارقاچ می‌کنیم و همه رو می‌ریزیم توی ظرف بلندرمون تا روی تختمون رو خالی کنیم. سه بند انگشتم زنجبیل داریم، البته نمیدونم درستش زنجفیله یا زنجبیل. با قاشق چای خوری روش میکشیم و خیلی راحت پوستش رو میکنیم. تختمون رو که تمیز کردیم، یه سری کات هم به جینجرمون میزنیم که توی بلندر یا همون غذاساز خودمون راحت تر پوره بشه. زنجبیل هامون رو که ریختیم توی غذاساز، پشبند 6 قاشق غذاخوری روغن زیتون هم بهش اضافه میکنیم. وقتی با بلندر میخواین کار کنید، حواستون باشه اول 2-3 بار پالس رو بزنید تا اینکه همه چی یه دست خورد بشه، بعد ممتدانه بدین که کامل پوره بشه. وسطاش هم درش رو وا کنید، دور رو بکشید وسط که اونها هم پوره بشن. نگم براتون از این بوی خوشمزه. خب دیگه میتونیم پخت و پزمون رو شروع کنیم. اول از همه روغن سبزیجات رو به قابلمه‌مون اضافه میکنیم، زیر گازمون رو روشن میکنیم، البته این برق گاز نیست، و هر چی که تا الان بلند کرده بودیم رو کاملا خالی میکنیم توی قابلمه‌مون. حالا هول و هوش 10 دقیقه این ترکیباتمون رو تفت میدیم. نوبتی هم باشه نوبت ادویه های جذاب هندیه. زردچوبه داریم 1.5 قاشق غذاخوری، زیره 1 قاشق غذاخوری، گرام ماسالا 1 قاشق غذاخوری و پودر فلفل قرمز 1 قاشق غذاخوری. همه ادویه هامونو که ریختیم قشنگ تفتشون میدیم تا عطرشون رو آزاد بکنن. هاون داریم، چرا؟ چون تخم گیشنیز داریم 1.5 قاشق غذاخوری و باید آسیابش کنیم. میتونین خودتون آسیاب کنید، چرا؟ چون عطر بهتری داره. گردش هم داشتید خوبه دیگه. شاید باورتون نشه، پودر شنبلیله، اونم 1 قاشق چای خوری. پودر شنبلیله رو همه جای دنیا میتونید پیدا بکنید به اسم فنوگریک. پوره گوجه فرنگی 2 کاپ یا تقریبا 500 سی سی میریزیم توی قابلمه‌مون، با بقیه ترکیباتمون هم میزنیم، در قابلمه‌مون هم میذاریم تا اینکه یه 10 دقیقه‌ای قل بخوره. سیر خوشمزه 4 حبه میندازیمشون توی سیر له کن، لهشون میکنیم. سینه مرغ داریم، اونم چه سینه هایی؟ 4 تا کاپ یا 2 تا سینه متوسط. خردشون میکنیم مربع مربع به سایز های خورشتی. حواستون باشه همیشه برای کات کردن و پاک کردن مرغ از یک تخته جداگونه استفاده بکنید. وای که چه عطری داره این غذا، نگم براتون. سیرای پوره شدهمون رو به قابلمه اضافه میکنیم، یه همیم میزنیم که با بقیه ترکیبات قاطی بشه. بعد میرسیم به سینه های مرغمون. این بالشتای خوشمزه قراره برن این تو پفکی بشن آبدار. خب رسیدیم به کره، 1.5 کاپ یا حدود 350 گرم. اسم این غذا اصلا از این اومده، باتر چیکن، مرغ کره ای. تا این کره ها آب بشه و غذامون یه ذره جا بیفته، میریم برای برنج درست کردن. برنج باسماتی اونم 2 پیمونه. حواستون باشه بعد از پیمانه کردن حتما برنجتون رو با آب سرد بشورید تا آبی که ازش میاد دیگه صاف و زلال باشه.
خب برنج با چی میپزه؟ با آب. دو برابر برنجتون آب میریزید. نمک هم به قول همه آشپزا به مقدار لازم. با ذائقه خودتون نمک بزنید و بعد از اون میرسیم به روغن، اونم 6 قاشق غذاخوری. اینجاست که دیگه نمک غذامونم اضافه میکنیم، اونم به مقدار لازم. خامه داریم، اونم 1 کاپ، حدود 350 گرم. من اینجا از خامه 35% استفاده کردم، ولی شما هر خامه ای بالای 18% رو میتونید استفاده کنید. حواستون باشه نیم ساعت قبل از اینکه بخواید بریزیدش تو غذا، بذاریدش روم تمپرچر بشه یا با دمای اتاق یکی باشه. زیادم نمیخوایم بجوشه، فقط میخوایم حرارتش با حرارت غذای ما یکی بشه. رو شعله خیلی کم درشو میبندیم، میذاریم بمونه. خب تا مرغای بالشتیمون توی این بپز و برنجمون هم دم بکشه، شما بی زحمت اون سابسکرایب رو بزنید، لایک هم یادتون نره، و اگر هم دوست دارید که ویدیوی بعدی رو ببینید اون زنگوله اون پایین هم روش کلیک کنید. دیگه فعلا برید خودتون رو ببوسید تا غذا آماده شه.